شاید توی برنامه نویسی هر وقتی که به باگ میخورید کلافه بشید و حوصلتون سر بره و پیش خودتون بگید که ای کاش هیچ باگی وجود نداشت و همه کدهای ما بدون باگ اجرا میشد. شاید براتون عجیب باشه، اما توی این ویدیو میخوایم درباره چند تا از مهمترین مزیت‌های باگ‌ها برای یه برنامه نویس صحبت کنیم. این ویدیو رو از دست ندید، چون آخرش شما عاشق باگ میشید و با آغوش باز میرید به استقبال باگ‌هاتون. سلام دوستان، وقت شما بخیر. محمد رضا هستم، برنامه نویس. اولین مزیت باگ ها که به نظر من خیلی هم جالب هستش اینه که خیلی از باگ ها بعداً تبدیل به فیچر یا قابلیت میشن توی پروژه. بذارید این قضیه رو با یه مثال براتون توضیح بدم. ما یه فروشگاه اینترنتی کتاب طراحی کرده بودیم و داخل اون فروشگاه کتاب‌های بسیار زیادی وجود داشت توی زمینه‌های مختلف، روانشناسی، علمی، تاریخی، همه چی. وقتی شما میرفتی داخل سایت و روی هر کتاب کلیک میکردی، میرفتی داخل صفحه جزئیات اون کتاب. پایین اون کتاب ما میومدیم یه لیست از کتاب‌های مرتبط با اون کتاب رو نشون میدادیم. مثلا اگه اون کتاب روانشناسی بود، ما میومدیم توی اون قسمت محصولات مرتبط کتاب‌های دیگه‌ای که توی حوزه روانشناسی هستن رو به یوزر نشون میدادیم که شاید اونا رو هم بخره. اما بعد از یه مدت متوجه شدیم داخل اون لیست محصولات مرتبط یه باگی وجود داره و اون کوئری که قراره کتاب‌های مرتبط رو برامون بگیره و بیاره یه اشتباهی داخلش هست و اون باگ باعث شده بود به جای این که ما محصولات مرتبط رو به یوزر نشون بدیم، بیایم و محصولات کاملا غیر مرتبط با اون کتابو به یوزر نشون بدیم. مثلا یوزر رفته بود داخل صفحه جزئیات یک کتاب روانشناسی و ما اومده بودیم توی محصولات مرتبط یک کتاب تاریخی داشتیم بهش نشون میدادیم. وقتی رفتار کاربرا رو با یه سری ابزارها مثل هاجر بررسی کردیم، متوجه شدیم یه سری از کاربرا میان و روی اون محصولات به اصطلاح مرتبط که اصلاً هم مرتبط نبودن و کاملا نامرتبط بودن کلیک میکردن و میرفتن داخل جزئیات اون محصول و حتی اون محصول رو خریداری میکردن و ما خیلی خودمون تعجب کردیم که چرا کاربر میره تو صفحه یک کتاب روانشناسی و میاد علاوه بر اون کتاب روانشناسی میره یک کتاب تاریخی رو هم مثلا میخره. به خاطر همین تصمیم گرفتیم یه سکشن دیگه اونجا اضافه کنیم به اسم سورپرایزی های امروز. داخل اون سکشن سورپرایزی های امروز ما می اومدیم کتاب های کاملا غیر مرتبط با اون کتاب رو نشون میدادیم. مثلا اون کتاب اگه روانشناسی بود، ما می اومدیم یه کتاب تاریخی یا سرگرمی نشون یوزر میدادیم و خیلی هم فیدبک مثبت از این قضیه گرفتیم و در نهایت اون باگی که به وجود اومده بود تبدیل شد به یه فیچر و قابلیت. شاید اگه این باگ به وجود نمی اومد، اصلاً یه همچین چیزی به ذهن ما نمی رسید که ما میتونیم یه سکشن به اسم سورپرایزی ها به سایت اضافه کنیم و ازش فروش هم داشته باشیم. یعنی میخوام بگم که باگ ها بعضی موقع باعث میشن چیزهایی به ذهن شما برسه که شاید شما به اونا قبلاً فکر نکردین و یه تفکر خلاقانه رو برای شما به وجود میاره. دوستان، اگه محتوای این کانال تا به حال براتون مفید بوده، خیلی خوشحال میشم و انرژی میگیرم اگه دکمه لایک و فشار بدین و کانال رو هم سابسکرایب کنین. دلیل بعدی که شما بعد از پیدا کردن یه باگ باید خوشحال باشید اینه که خیلی وقتی شما یه باگی رو پیدا میکنی و حل میکنی، بعدش به صورت خیلی ناخودآگاه ذهنت میره سمت جاهای دیگه برنامه که شاید اون جاها هم یه باگی خورده باشن که مرتبط باشه با این باگی که حل کردی و میری سر وقت اونا سریع فیکسشون میکنی که یه وقت مشکلی به وجود نیاره. برنامه نویسا خیلی خوب میدونن من چی میگم. خیلی وقتا پیش میاد که شما یه باگو حل میکنی و اون باگ و حل کردنش یه جرقه‌ای رو توی ذهن شما میزنه که اون جرقه باعث میشه 2-3 تا باگ دیگر رو هم کشف کنی و بری اونا رو هم فیکس کنی و این باعث میشه که به مرور کد بهتر و کم ایرادتری رو داشته باشین. مهمترین مزیت باگ ها اینه که مهارت فنی و همچنین تجربه شما رو میبرن بالا. دوستان، مهمترین پارامتر برای سنجش یه برنامه نویس میزان تجربه و مهارت اون برنامه نویسه.
و این تجربه و مهارت به دست نمیاد مگر با مواجه شدن و حل کردن باگ‌های مختلف. شما وقتی که به یه باگ برخورد میکنید باید خیلی خوشحال باشید، چون قراره یه چیز جدید یاد بگیرید و یه پله توی برنامه نویسی بیاین بالا. یه برنامه نویس که مثلا تا به حال تجربه حل کردن 100 تا باگ رو داشته، بسیار با تجربه تر و ماهرتر از یه برنامه نویسیه که مثلا 10 تا باگ رو حل کرده و به تبع درآمدش هم خب خیلی بالاتره. جدای از اون، فیکس کردن هر باگ باعث میشه شما مهارت حل مسئله‌تون بره بالا و این توی حل کردن باگ های بعدی خیلی به شما کمک میکنه و باعث میشه باگ های بعدی رو بسیار راحت‌تر و شیرین‌تر و بهتر حلشون کنین. یکی دیگه از مهمترین مزیت‌های دیگه باگ‌ها اینه که اعتماد به نفس شما رو میبره بالا. دوستان، هیچ باگی نیست که شما با وقت گذاشتن و تلاش کردن نتونید اونو فیکس کنین و بعد از حل کردن اون باگ یه احساس خیلی خوشایند و احساس رضایت درونی بهتون دست میده و باعث میشه اعتماد به نفس شما بسیار بره بالا. این تقویت شدن اعتماد به نفس شما خیلی مهم هستش و توی جنبه‌های مختلف زندگی به کارتون میاد. یکی از کاربردهایی که این افزایش اعتماد به نفس برای شما میتونه داشته باشه توی مصاحبه‌های کاریتونه که شما هرچی اعتماد به نفس بالاتری داشته باشین میتونید سر دستمزدهای بیشتری قرارداد ببندید و موقعیت‌های شغلی بسیار مناسبتری رو پیدا کنین. و توی مصاحبه‌های کاری یکی از پرتکرارترین سوالایی هم که شاید از شما بپرسن اینه که بزرگترین چالشی که تا به حال باهاش مواجه شدی چیه، یا بزرگترین باگ‌هایی که تا حالا فیکسشون کردی چی بوده. پس خیلی مهمه که شما با تعداد زیادی باگ روبرو شده باشین و حلشون کرده باشین. پس خیلی مهمه که شما به عنوان یه برنامه نویس با باگ‌ها دوست باشید و با آغوش باز به استقبالشون برید و فیکسشون کنین. اگه هم برنامه نویس جونیور هستی، اصلا نگران باگ‌هایی که در آینده قراره برات پیش بیاد نباش، چون این باگ‌ها اومدن که شما رو توی مسیر برنامه نویسی جلو ببرن و شما رو از یه برنامه نویس جونیور تبدیل به یه برنامه نویس مید لول و در نهایت سینیور کنن. البته یه برنامه نویس جونیور علاوه بر نترسیدن از باگ‌ها باید خصوصیات دیگه‌ای هم داشته باشه که توی این ویدیو درباره اون خصوصیات توضیح دادم. با رعایت کردن این نکاتی که توی این ویدیو میگم میتونید سرعت رشدتون رو چند برابر کنید و خیلی زودتر به اهدافتون برسید.